تا بریم. چقدر بزرگن اینا. آدم میترسه. آخ خدا. تو کار بکن من پس بچیم. بوی برنج میاد. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. استغفر. مشکل سیمیز با منه نبود. در شما راحت نمیشه. باشه سلامت. سلام آقای مطلبی. خیلی ممنونم. دور از شما.
گذاشتاشو تنظیم میکنه. مشکل این وسط توی که معلوم نیست چیکار میکنی. نمیدونم شما ناراحتی که من زنه مجرد. نه من از دخالت‌های بیجای تو ناراحتم. مگه قرار نبود بچسبی به کار خودتو از گیریمت دراز نکنی؟ مگه 100 دفعه بهت نگفتم به کاری که به تو ربطی نداره دخالت نکنی؟ دخالت کدومه؟ وظیفه‌مو انجام دادم. کدوم وظیفه؟ وسط مراسم جسارت هر شب این لباسا رو بغل کنی بکنی گریه به اصول چی شده که مشتری قدیمی راه شرکت رو گم کردن؟ چی شده که به جای ما با همه معامله میکنن؟ غلط کردم اگه نمازم حرف زدم. از مطمئنی که راجع به تو حرف زدن؟ خدا بیامرز مادرم. اون موقعی که بین من و عطا شکل شد همیشه میگفت زندگی مثل کلاف کامبانی، از دست در بره پیش کلاف سر و آبامو پر از گره. روشن هرچی تو فقط یه چیزی یادت نره، با غم و غصه گذشتنی میشه زندگی کرد. تو و شهاب از اینجا میری ولی این بچه ها توی خونه باید بمونن و زندگی کنن. نمیدونم افترام روز که رفته بودیم قبرستون باشی. و این مصابیات نبود که گفت برگرد. بابای نسخه نشونی رو برای چی اینجا نوشتی؟ نگو برای یه چیزی که برای طلب، که برای بدهی، که برای حلالیه. همونجوری که شما شرکت استفاده یه چیز بندازم. راست میشیم.